امروز قراره با هم دیگه یک کیک پایه عالی دیگه درست کنیم، اونم به نام کیک پرطرفدار رد ولوت. سلام بچه‌ها، من پرفیک هستم و این بار اومدیم با هم دیگه یکی دیگه از قسمت‌های کانال مدرسه قنادی رو پیش بریم که توی این قسمت قراره بهتون کیک رد ولوت آموزش بدم. این کیک بسیار خوشمزه و جذابه و همتون میدونید که یکی از پرطرفدارترین کیکاست که من قراره داخل این ویدیو بهتون دونه اسفنج عالی و خوشبافت و نرمه کیک رد ولوت آموزش بدم که با این اسفنج هم میتونی کیک کافی شاپی درست کنی که با کرم پنیری میتونی فیلینگش کنی و همینطور اگر دنبال رنگ قرمز رنگش هستی میتونی کیک تولد خیلی عالی با یه بافت خیلی خوب و نرم و لطیف و رنگ قرمز جذابش درست کنی. بریم که با هم دیگه آموزشش رو ببینیم. فقط قبل صفحه ما رو سابسکرایب کنیم و زنگوله پیج رو هم روشن کنین تا قسمت‌های بعدی رو که براتون میذاریم خیلی زود بهش دسترسی پیدا کنید. بریم که با هم دیگه ببینیم. توی این آموزش میخوام بهتون کیک رد ولوت رو آموزش بدم. بچه‌ها این کیک معمولا به عنوان یک کیک کافی شاپی به حساب میاد و شما با ترکیب خام و پنیر یک کرم پنیر رو آماده میکنیم و این کیک رو باهاش فیلینگ میکنیم. اگر بخوایم فقط یه اسفنج قرمز وقتی اگه داشته باشین، شما از هر رسیپی که داریم کیک های وانیلی رو میتونید مقدار رنگ قرمز اضافه کنید و کیک قرمز درست کنید. ولی اگر هدفتون کیک رد ولوت هست باید از این رسیپی استفاده کنید. معنی کیک رد ولوت هم مثلا از همون ردش یعنی قرمز، ولوتش هم معنای مخملی بودنش هست و کلا بیسیک کیک رد ولوت برای این معروف شده به خاطر اینکه یه بافت کاملا لطیف و مخملی و نرمی داره که تو دهن قشنگ آب میشه، مخصوص کیک های کافی شاپیه. برای همین اگه دنبال یه رسیپی کیک رد ولوت خوب هستین، این رسیپی رو بهتون پیشنهاد میکنم که حتما درست کنین. برای درست کردنش هم نیاز داریم به پودر قند، آرد، بیکینگ پودر کاکائو، نمک، روغن، سرکه، رنگ قرمز، وانیل و تخم مرغ. برای شروع هم زرد و سفید تخم مرغمون از هم دیگه جدا میکنیم. برای اینکه میخوایم کل آموزش رو توی این ظرف درست کنیم، از همون اول زرد و سفیدمون جوری جدا میکنم که میخوام استفاده کنم. ما اول کار از سفیده تخم مرغ شروع میکنیم که بخوایم هم بزنیم و کارش انجام بدیم. پس همون اول سفیده رو توی کاسه بزرگتر میچکنم و زرد رو توی کاسه کوچیک‌تر. تخم مرغمونم بهتره که وقتی میخوایم زرد و سفیدش از هم دیگه جدا کنیم کاملا سرد باشه که به راحتی این کار انجام بشه. ولی وقتی که میخوایم استفاده کنیم سفیده هم باید کاملا خنک باشه ولی زرد هم باید همدمای محیط باشه. ولی خب من الان یه مقدار تخم مرغم بیرون مونده و همدمای محیط شده، ولی برای بهتری کار اون که گفتم هستش. توی همین پوسته تخم مرغ من زرد و سفیده رو از هم دیگه جدا میکنم. زرده رو از اون پوسته داخل این پوسته میندازم تا تمامی سفیده هاش جدا بشه. برای اینکه خیارتون راحت بشه که حالا ممکنه دارن خراب نکنید، توی یک کاسه جدا اول بشکونین، سفیده رو داخل این کاسه بریزین و زرده رو داخل این کاسه و بعد سفیده رو به کاسه اصلیتون منتقل کنین که حالا یه تخم مرغ اگر خراب شد، زرد سفیده قاطی شد، تمامی تخم مرغاتون رو خراب نکنه. اول که سفیده خالی شد دوباره الان از این تخمم از این پوسته وارد این پوستش میکنم تا تو این فاصله تمامی سفیده ها ازش خارج بشه. بعد از جدا کردن زرد و سفیده بهتر که سفیده رو توی یخچال بذارین تا کاملا سرد بشه. البته این در وقتی هستش که شما تخم مرغتون همدمای محیط بوده و الان هم زرد و هم سفیدتون گرم بودش. من گذاشتم این مقدار سفیدم داخل یخچال خودشو بگیره سفت بشه و سرد بشه و بعد اومدم تا ادامه کار رو انجام بدم. با همزن برقی شروع میکنیم به هم زدن تا روی سطحش کلی کف کنه و اسفنجی طور بشه. کم کم دور همزنم رو میبرم بالا. وقتی که اینجوری که دارید میبینید کاملا کف کرد و داره هجی میشه، پودر قند داخل رسیپی رو کم کم بهش اضافه میکنم. اگر قاشق دارید با قاشق این کار رو کنید. کم کم اضافه میکنم تا تمامی پودر قندم تموم بشه.
دورگیری کنین تا تمامی مثلا این پودر قندایی که این دور جمع شده همه قاطی شه تا همه جا یک دست هم بخوره. دوباره هم میزنم تا کاملا سفید تخم مرغ من فرم بگیره. نگاه کنین فعلا وقتی هم میزنم خیلی خوب فرم نگرفته و قله خمیده به من میده، قله سرصاف هم نمیده. یه مقدار دیگه هم میزنم تا استحکامش بیشتر بشه. خب این هم سفیده تخم مرغم که فرم گرفته، میبینین کف همزن چسبیده. حالا من چون ادامه مرحله داخل همین سفیده میخوام انجام بدم دیگه زیادتر از این هم نمیزنم. الان تو این مرحله من زرده تخم مرغامو دونه دونه اضافه میکنم، یعنی هر دونه زردن تقریبا 40-50 ثانیه هم بخوره. همزنم روشن میکنم، در حین هم زدن یه دونه زرده اضافه میکنم، باهاش مخلوط میکنم در حد اینکه اون زردم کامل توی موادم مخلوط بشه. بچه‌ها وسط آخرای کار خاموشش کنین، یه بار دیگه دوباره دورگیری کنین تا تمامی قسمت‌ها با هم دیگه خوب مطمئن شین که هم خورده. دوباره یه چند ثانیه دیگه با همزن میزنم. البته توی این مرحله وانیل هم بهش اضافه میکنم، بعد هم میزنم با آخرین تخم مرغ یا وسطای تخم مرغ که دارین اضافه میکنین زرده ها، وانیل دستور هم بهش اضافه کنیم و بعد چند ثانیه دیگه هم بزنین. با پیمونه‌های قنادی قشنگ سرصاف اضافه میکنم داخل مواد. حالا یه مقدار دیگه هم میزنم. خب حالا بچه تو این قسمت رنگ خوراکی قرمزم رو به موادم اضافه میکنم. بهتره که بچه از رنگای با کیفیت استفاده کنی که نخواین خیلی حجم زیادی رنگ داخلش بریزین. هم لحاظ سلامتیتون اوکی نیست، هم لحاظ این که خب رنگ زیادی هم ممکنه که کیکتون رو بخواد تلخش کنه. من از رنگ کپی کیک استفاده میکنم، تا الان که رنگ خوبی بوده و خوب رنگی داده، چشمی هم هسته تا جایی که کیکتون با اون رنگی دلتون میخواد برسه. میتونین آخرای کارم اگه دیدین که کمه، اون موقع که آرد اضافه دارید میکنید باز رنگ رو اضافه کنید. با اینکه بعد پخت یه مقدار تیره تر هم میشه پودر کاکام داخلش بیاد، ولی من باز یه ذره دیگه رنگ اضافه میکنم تا قشنگ خوش رنگ و قرمز بشه. یه بار دیگه دورگیری میکنم. خب توی این قسمت قبل این مواد خشکم رو اضافه کنم، مایعاتم که سرکه و روغن هست رو بهش اضافه میکنم، فقط در حد مخلوط شدن این بار هم میزنم، زیاد هم نمیزنیم. دیگه توی این رسیپی خوبیش اینه که با ترمیل جدا آماده نمیکنین و یه مقدار کارتون رو راحت تر میکنه. توی این مرحله باز اگر دیدیم رنگم کمه میتونیم اضافه کنیم. حالا من یه ذره پیش میرم، اگه دیدم که کمه باز جای دیگه اضافه میکنم. حالا مواد خشکم که شامل آرد، بیکینگ پودر کاکائو و نمک هست رو داخل موادم علک میکنم توی 2 تا 3 مرحله. اینا رو همینجا اضافه میکنم. میتونید از قبل با هم دیگه مخلوط کنین تا علک هم بشه 1-2 دور و بعد اضافه کنین. من همینجا با قاشق اونا رو با هم دیگه مخلوط میکنم که 2-3 مرحله اضافه میکنم.
به آرومی مرحله رو فولد میکنم. نگاه کنین آردم میاد وسط و بعد دور تا دور کاسه هم میگردونم تا تمامی آردم مخلوط بشه و من از آردی داخل مایم نبینم. حواستون باشه چند باری هم وسط بکشید بالا، چون که ممکنه خیلی آرد این وسط ها جمع بشه. میبینیم وسط ها کلی آرد هست که جمع شده. هی وسط بکشید بالا، آردو رو داخلش در بیاری. بچه من یه مقدار دیگه همینجا بهش رنگ اضافه میکنم چون میخوام که تیره تر بشه، ولی کاملا اختیاری میزان حجم رنگ و اینکه چه رنگی بشه، چه رنگی شما دوست داشته باشی. من میخوام کلی عکس و فیلم و اینا بگیرم، قشنگ میخوام قرمز خوش رنگ بهم بده. حالا الان تو مابقی هم زدنم این رنگ باهاش مخلوط میشه. این باقی مونده پودر کاکائو من با تقاشو کامل بازش میکنم. شماهایی که عاشق کیک شکلاتی هستین و هنوز روی رسیپی عالی براش پیدا نکردین، من براتون لینکش رو این بالا میذارم. این کیک اسفنجی شکلاتی ما زرد و سفیدش با همه و به شدت پرطرفدار، در حدی که خودم سر کلاسام برای هنرجام درستش میکنم و همچنین برای سفارشام. حتما روی لینک بزنیم و اون ویدیو رو هم نگاه کنید. جایی که دیدید آردتون هم خورد دیگه کافیه. زیاد هم زدن مواد خیلی کاملا الکیه و برعکس کیکتون رو خراب میکنه. فکر نکنید هر کی قشنگ هم بزنید الان یکی که خیلی دستر و بهتری دارید. ببینید الان من دارم ظاهرا میبینم که موادم کاملا یک دست شده، پس دیگه هم زدن رو ادامه نمیدم. غلظت موادم ببینید به این شکله، خیلی شوره نمیکنه، خیلی هم سفت نیستش. حالا تا کف قالبامونو که کاغذ روغنی انداختیم یا اینکه چرب کردیم از کاغذ انداختیم فرقی نمیکنه، میریزیم. من توی 2 تا قالب 15 دارم میریزم، میتونید توی 2 تا قالب 18 هم بریزین، ولی یا مثلا توی حتی یه دونه قالب 18. ولی من بهتون گفتم که من چون میخوام که پف بهتری داشته باشم موادمو توی 2 تا قالب یک اندازه میریزم. حالا با یه سیخ چوبی تمام سطح مواد کیکم رو صاف میکنم. این هم باعث میشه که حباب گیری انجام بشه و همینطور تمام قسمتاش تو تمام سطح قالبتون یک دست بشه و کمتر گنبدی بشه. با این کار دیگه شما نیاز نیستش که کیکتون رو قالبتون رو 3 مرتبه بخواید روی سطح میزتون بخواید بکوبید. حالا قالبامو توی فری که از قبل گرم کرده بودم 1 رو 20 دقیقه قبل گرم کنیم. میذارم تا بپزه. خب اینم از کیک رد ولوتمون که کاملا پخته. میبینین کاملا بچه‌ها بافتش اسفنجیه، خیلی خیلی کیک نرمیه و همین لطافتشه که این کیک رو کیک رد ولوت کرده. حالا من اینو توی 4 تخم مرغ رو توی قالب 15 سانت درست کردم. شما میتونین 4 تخم مرغ رو توی قالب 18 سانت هم درست کنین، توی همون یه دونه قالب 18 سانت هم کافیه و جواب میده. ولی من خواستم چون که ارتفاع کارم بیشتر شه توی قالب 15 سانت درست کردم. خیلی کیک لطیف و نرمیه با کرم پنیری که ترکیب مساوی خامه قناری و پنیر ماسکارپونه یا لبنه هسته. میتونین کیک رو فریم و کاور کنید. خب این آموزش ما هم به پایان رسید. خیلی خوشحالم که باهاتون همراه بودم و یه کیک دیگه خیلی جذاب رو بهتون یاد دادم. امیدوارم که این کیک رو هم مثل ما بقیه کیک پایه‌هایی که بهتون یاد دادم حتما درست کنین و از عالی بودنش لذت ببرید. بچه ما داریم یه پلیلیست براتون آماده می‌کنیم. کسایی که جدید هستن و حالا با ما آشنا نیستن بدونید که یه پلیلیست رو آماده می‌کنیم که از صفر تا صد قناد شدن رو می‌خوایم بهتون یاد بدیم. یعنی شما هیچی از قنادی ندونی، با این پلیلیست ما میتونی یه قناد کاملا حرفه‌ای بشی و خیلی براتون جالبه که ما قراره توی این پلیلیست با هم دیگه پله پله پیش بریم. قرار نیست یهو من بعضی خامه کشی براتون بذارم یا یهو از تزیینات براتون بذاریم. داریم با هم دیگه پله پله پیش میریم، از پخت کیک‌های پایه تو طعم‌های مختلف و
تا اینکه شما بتونید کیک تولد کامل و جامع و خامه‌کشی شارپ رو درست کنید. با صفحه ما همراه باشین و ما رو سابسکرایب کنین تا از قسمت‌های بعدی جا نمونین، تا بتونین یه قناد حرفه‌ای خونگی ازتون بسازیم. امیدوارم خیلی خیلی موفق باشید. دوستتون دارم.